سبزی کوکویی رو با پیاز، زرشک، گردو، نمک، فلفل، زردچوبه، ادویه، گرده‌غوره و آرد به همراه تخم مرغ‌ها کاملا مخلوط می‌کنیم. بعد داغ شدن روغن داخل ماهیتابه ریخته و با قاشق سطح آن را صاف می‌کنیم و می‌ذاریم با حرارت متوسط بپزد. بعد از سرخ شدن یک طرف آن را برگردانده و طرف دیگر رو سرخ می‌کنیم.